know my name. Another sequel is on the way. Oh, oh, my love, reform and rise to be so free. In time we seize infinity. Growing love, growing love. Hello my borders, hello again. You're out of order, I'm out of pain. We're closing circles, we got no end. Another sequel about to land. Oh, oh, my love, reform and rise to be so free. In time we seize infinity. Growing love, growing love. متوجه شدم که دروغ زیاد میگم. همیشه فکر کردم خیلی آدم آنستی هستم و خیلی هم آنستی رو ادمایر میکنم و ستایش میکنم و اینا. بعد دیدین وقتی که آدم دروغ میگه یا کسی بهش دروغ میگه چقدر حالش بد میشه. قشنگ آدم حالش بد میشه. اصلا وقتی دروغ میگی که یه اضطرابی آدم میگیره و منتها وقتی که زیاد دروغ میگی دیگه اون اضطراب شاید یه خورده کمتر میشه، ولی باز اون حال بده هست به نظر من. دروغ هم که میشنویم که دیگه خودتون بهتر میدونید. و یا متوجه شدم من خب خیلی دروغ میگم. به خودم خیلی دروغ میگم. همشون چیزایی که انگار که دروغایی که قبلا شنیدم و باور کردم، بعد اینکه باورشون کردم هی اون دروغا رو با خودم تکرار میکنم. میدونین دیگه مثلا اون آدما نیستن که دور و برم حالا همون دروغا رو بهم بگن و اینا، شاید هم بعضی وقتا باشن، ولی اون چیز اصلی اینه که خودم به خودم همچنان دروغ میگم. دروغایی که مثلا میگم که اصلا الان تو نمیتونی، عمرن تو بتونی، اصلا تو کی هستی که بتونی فلان کارو بکنی، اصلا چرا فکر میکنی اینطوریه، چرا فکر میکنی که الان مثلا یه کاری رو بکنی چرا وقت تلف میشه، چرا وقت یه کار بهتر نمیکنی، چرا فوکستو نمیذاری روی فلان چیز، چرا الان اگه این کار میکنی الان خودخواهی، توهم وارد داشته که فکر میکنی میتونی و دیگه استعدادشو نداری، تو اصلا استعدادش نداری، چرا فکر میکنی یا وقت تلف میشه، پولت تلف میشه. اینا دروغاییه که هم یه سریشو شنیدیم، هم یه سریشو هی کم کم خودمونم میسازیم، ولی بیشترشو شنیدیم. بعد اون وقت این باعث شده که مثلا من حال خودم خیلی بد میکنم، مثلا تو سر خودم میزنم. میدونی مثلا همش مثلا دوست دارم میبینم که یه چیزی خیلی درونی دوست دارم برم انجامش بدم، یا مثلا براش تلاش کنم، براش وقت بذارم، بهش فکر کنم، براش مثلا انرژی بذارم، احساس کنم که آقا این دریم منه، من دوست دارم یه روزی این کار بزرگ، به اصطلاح بزرگ رو کرده باشم تو زندگیم. بعد دیدیم هیچ وقت خوش نمیشه همیشه هم لک میفته. بعد احساس کردم که یکی از کارهایی که بهم کمک میکنه که یه خورده از این دروغا کم کنم، یه خورده به خودم هی یادآوری کنم قد دروغ نگو، ولش کن، در واقعیت زندگی کن، اینه که از این بوردا درست کنم. این بوردا خیلی چیزه شاید مسخره‌ای به نظر بیاد، شاید این بابا مگه میشه و فلان اینا.
یه چند تا بنفیت داره این بردار. یکیش اینه که به من یادآوری میکنه که آقا اینا رو نکن، اینا آرزوهای توه، اینا رو میخوای، اینا رو دوست داری داشته باشی، بهشون برسی، اینا چیزایی که دیپ داون تو دوست داری. خب بعد از اون به بعد هر روز صبح که پا میشم وقتی اینا رو نگاه میکنم سعی میکنم خودم بذارم تو اون مایندست که یه خورده کمتر دروغ بگو به خودت، یه خورده حواست باشه به خودت چی داری میگی اصلا. این برام خیلی کمک میکنه. یکی دیگه از چیزهای خوبی که این داره اینه که آدم میدونی تا هرچی بهتر و بیشتر بدونی که واقعا چی میخواین، اون وقت خیلی راحت تره که بهش برسیم. حالا چه اونایی که میگن آقا این مثلا سیستم منیفستیشنه، الان کائنات کمکتون میکنن که به اونا برسی، یا اون سیستمی که میگه اینو ببینی هر روز به خودت داری یادآوری میکنی که آقا اینا اهداف منه، براش تلاش کنم. هرچی بهتر و بیشتر و با دیتیل تر واضح‌تر بدونیم که چی میخوایم، احتمالی که بهش برسیم خیلی بیشتر. کسی هم پیدا نکردم. احساس کردم که با این اکریلیک پینت ها وقتی خوش بشه خب میچسبه با هم دیگه. نچسبیدم بعدش یه فکر دیگه میکنم واسش. That's fine. بعدم واقعا یه کار هم لذت بخشه هم کار فوق‌العاده آسونه. So why not? Let's try it. مثلا هر چی که احساس میکنین دوست دارین و پیدا میکنین، عکسشو پرینت میکنین، میچسبونین. That's so fun and so easy. و درنچه واقعا به ترای کردنش به نظر من میارزه. بعد دیگه اینجوری هست. یه کار دیگه که امسال متفاوت از برد پارسال میخوام بکنم اینه که اون چیزی که واقعا دیگه برای من اصله، دوست دارم همه چیزایی که بهش میرسم باز در اون راستای اصلیه باشه رو اونو وسط تر میذارم که بعد همیشه به خودم ریمایند کنم، یادآوری کنم که این کارهای دیگه‌ای که دارم میکنم، چیزای دیگه‌ای که میخوام باید همیشه در راستای اون هدف اصلی باشه. اگه نیست it's not worth it, you know. Is every ocean come as rain? I know my circles, I know my name. Another sequel is on the way. Oh, my love, reform and rise to be so free. In time we seize infinity. Growing love. Hello my borders, hello again. You're out of order, I'm out of pain. We're closing circles, we got no end. Another sequel about to land. Oh, my love, reform and rise to be so free. In time we seize infinity. Growing love. Hello my heart beats, hello again. Between the worries we head for land. I will be fighting to hold